یاره هر روزی که من میلکم ده بستون تام حال بزی مصرف میکنم و راه راسته نمیره ای و چیکار کنم خودی از اینجا پدر رو بموندم من چیکاره تو کراس تاوشو بتانی دیا گریه میکنی لبا تو شاله اما زیادتر شد یک دیگه چیه سکل من خراب شده چیکاره همین کفتر من گربه شمار ببرده بخورده همین کفتر من گربه شمار ببرده بخورده همین کفتر من گربه شما ببرده بخورده من به چند بخریدی میدم چی میگه گیلک تو دوباره تکرار کن میفهمی خودت چی میگی بیشتر نمیفهمم همین گپی که دن خود میگی که میفهمی که چی میگی خود تو اشته کفتر میگی کفتر بابا کفتر من گربه شمار بخورده اگه نخورده بچ کنی کفتر گربه میخوره تو نشه گیچی مغز سر تو خرابه اشته نیه میگی کفتر من گربه شمار بخورده نه خوشته ما کفترامه یکی گومه گربه شما نخورده خلاص کفتر تو گم شد بوم برو هر کاره بشه میای پیش بگه بعد چه گربه شما برای دیوال سلام را میرفته خب برای دیوال سلامش ما راه میرفته خود تیر میشه چی عقلی داره که بیامده تو به خاطر کفترها نباشی میای نه زال تو بیامده که جنجال کنی خودی ما یاد تا اون کفتر خوب بستونی همون دیگه دو جانبه بده آره 420 بودی گیلک چپسل 32 بود 400 تا گیری نمیکردم مالی چپسل 32 بود چپسل 32 خالکوپی میفهمی هم کفتر یعنی پیش خود چرا همه قیافه تا مال به کفتر میخوره قیافه تو تاری تو فقط میگی تفریمک چطوره تو به من یاد میدی عقل کمال تاری تو فقط میگی 4 بجه نمازدگره برو تیر که خب برو تیر شو برو گیلک برو که سکل خرابه من اینجا یک ساعت اینجا مطلب تو سکل متیاشه سکو فترول نداره فترول با چیه؟ همینایی که به اینجا گفته کرد او تل داره این خراب شده برو سکو تو برار اشتیادون بس خالسوزی بده چپا گلدم همین پویلا کار بده برار من گربه خود خب بگرد تو مطمئنی که همین گربه با کفتر شما رو بخورده بابا همسایه میگه شاید همسایه دروغ هم بگه شاید ما رو تو به جنجال هم بندازه تو برو سکو چرده بر گربه تو پر کفتر بال کفتر نیه خوبه نگاه برو کفتر ما نکن تو برو یک پوری نون بنده پیش گربه خو اگه گربه نون نخورده بفهم که سیره خوبه دیگه ما میرم معاینه میکنم با تو میگم که گربه یا کفتر شما رو بخورده یا نخورده عباس میفهمی همین گربه دیگه دفعه برای دیوار سرمون نیه همین تبریل جیر میدونه کتابم سیه چیه دمی که بالا تو اگه بچی مامان نوروز همی کاره بکن بچره و با همی کاره بکن کفتر بیشتر از بیشتر یا گربه گندی تو برو مطمئن شو سیگو کفتر تو با کدوی قبرستون برفته با بیا پیش من اینجا خودم جنجال کن کی والا پس معلوم نیه که با کجا برفته اینجا بیا آدم میگه که چه کار شده فلان شده عجب آدمی بودی تو یک روز کفتر تو میگوری یک روز مرد تو همیته میرم بخون چه کار کن روز بدبخت شدم کار گیلک بدبخت شدم چرا؟ گربه تو کفتر و گربه تو رو بخورده دل بنده تو خدا بندازه که دل بنده من بندختی بیگریه بگم با چوب بیگریه بگم با تو که امیت میای نختی را دمکو میکشی چپشب گلدم گربه تو رو بخورده اصلا ما گربه داریم کی؟ ما گربه داریم شما گربه به سراخونه داریم؟ بس سرا ما گربه میای برو 100 تا گربه میای اولی دیوال سرا تیر میشه حتی سرا میره پشت بوم میره کفتر من گربه عباسی هم نخورده گربه شما هم نخورده گربه کی خورده؟ همه هر که پشت بوم گربه بده می گربه از اونه همه گربه از اون کفتر تو خورده اشته کنم من چیکار کنم؟ چیکار می بکنی؟ تو سعی کردی که گربه نخورده شما هیچی گربه ندارین؟ گیلک همین دی هر سرای 10 تا گربه تا شما میره و میه خب کدو گربه میگیری تو با بخورده دیگه تو کفتر ما چکا تو شکم خود خورسید البته شهر ارته که بخورده شکم تو که سیر شنگار شکم 10 تا غریبی که نون صبح شم خور نداره سیره تو رد گربه یلکو رد کفتر هم یلکو بابا جان کفتر رو بخریدی بیدون خود چکا کنم آره
بیخیال همه گربه از من کفتر تور بخورده چه کار میکنی حاله؟ اشته کنی نداری تا اونیر بدی چی تا چی؟ کفتره فقط برار تو ای با تو حرومه به چی حرومه؟ همه حرومه دیگه تو حقم مسکینه میکنی گربه کفتر بخورده به من حرومه ما دیگه تو صاحب گربه ای اصلا همین صاحب اصلا فکر کنم کفتر من نمیبیده گربه میرفت تک مرغا شما میخورد گربه مرغ خورده اشتا نمیخوره گربه البته میره شطور میخوره یا میای شکم تو که دان میندازونه مرغ تخم کنی ما دارن گربه به پیش اینا پیش نمیه گیلک جوجا گو مرغار بگی گربه هم حالا بعد نصف قیمتی اون چند نمیشه؟ چی؟ چند؟ سدسی به 13 ساعت خیلی نصف سدسی دیگه میشه بده برو گیلک جو برو 13 ساعت دیگه کفتر تو حال با عمر خوب تلویزیون بله برو شب سبز گلدون ببین برو گلدون ببین چپ سبز گلدون کفتر گربه بخورد این تا اگه من گربه تو ببینم من سر خب بالا میکنم بزنم به زمین بزنم که یک قیقه بکشه بره به خیر خوشی ایلا اگه ایوون گناه داره نزن اگه خاک ایوون البته گسپند کفتر ما ایوون نبوده کفتر ما خری بود همه گربه تو به پیش برو همه گربه ها پخول میکشه تو هر کار میری تو صاحب که من به کوچه یکا گیر کنم گربه تو بیه کجا شده دیگه گربه نخورده کی خورده چی شده بیه کجا بودی گیلا؟ بله لالا کجا رفته بودی؟ از صبح طالبشون کدی گربه بیامده کفتر من بخورده چپ سوز گلدوم سیابان لالا جو سیکو تو راد امی کفتر و کفتر وزیر یالک او روز هم به تو بگفتم کمی کفترها خوب برو بکشم بابا من مرض ما کفتر مرغ چه مرغینی نه تو کفتر می باشه و شکم خود چی رقم سیر میکنی از صبح تا برسون به دنبال امی کفترها میرفت چه نمی خودی کار نمیکنی برو خوب گردم من خرج خود میبرم پیش کفترها میرسم هر شو خوب سر نمیشم همه مایم که 3 لقمه 4 لقمه دیگه بمونده که سیر شو همون 3 4 لقمه میبرم کفترها خود تو چی میگی به 10 11 تا کفتر بر لقمه تو سر میشه که یک لقمه برین ببری به پیش اینا بنزی من روز اول به مادر خود گفتم که نکو ولی از خود برف ما بکو یک کفتر بیا بری یک غمی نداره بچه گاگ من اصلا گناه از مادر من حالا کفتر تو کجا شده گربه خورده گربه به کجا بوده که خورده بچه شما گفت غلام دیوانه کفتر تو گرفته بابا به دستی بوده ما تو ببره بفروشه با نه بچه چی رقم میده جور نماده خود مرتکه بس ببرده به سرا کفتر گربه به کجا بوده که بخوره تو گربه نخورده از این بر گربه میخورده نه غلام برده پس کی برده بغیر از غلام کی کفتر داره به این منطقه یکی تو یکی غلام دیگه کی کفتر داره اینجا گو رنگا که تو به خاکش غلام باز مثل که عباس و رمضان ماشون کیر دیدم سر صدا نکنی خودی برو دم سالا بگو کفتر مر بده حال مقال نکنی خودیو برار خوب گردم می کفترار که بیا وردیم اینا رو ببر بکش ما کفتر اینا ما امراجو بیا بریم ما کار داریم آخه ما بیکار نی آخه وقت داره و دستا ما و شما نزی بر خبر داری یا نداری بله خب تو که برات کفتر بریم ما برو کارگر بگیرم ما برابر یک بشغالی بدم تو حال کفتر دارم حال من بالا بفروشم چی میگی خب می در دستار با چه کار کنم با کی کفتر با در دستا چی کار داره آخه اینا به ما و تو سیل میکنه باشه ما برم در سر غلام سه که غلام موزه اگر نون دوخ پرز ندادم اسم من گیلک نمیگم چه کار کنم خودی از این برا رشته کنم بابا رات کفترار یلک و بیا که ما کار داری زودی برو بدم سرای زودی بیایی میایم تنه تو بزغاله به خاک قلبه تو چیه؟ تنه خود تو به خاک چکاره چی گفته؟ تو چه کفتر من بگیری که چپ سبز سیاد اون بال سفید کفتر تو رو گرفت خوب کار کرد رو گرفت پراوه اختیار خود رو چیه؟ پراوه کفتر پراوه باشه تو کفتر ما بیامد اولی دیوار سر ما بگرفته با پراوه اول دیوار سر نگرفت تو کفتر رو به هوا بود شالته کرد رو بالا کرد دیرو کفتر بیا خود بشیش بعد غلام کفتر میبیا که به خدا تو سلت میکنن بارا خود خورگاه کنه کفتر رو بیا که تو سلت بکنو تیر از فجل میخونی غلام تو کفتر رو بداره که با کفتر رو بس بدو چرا پرسلا ما کفتر مردی نیتر بگیری تو تا بیاردم مثلا بون مردک ناوردم لاشی رو بودی نگو بدل نبره به خب نست خفه کرده بودی بودم بله خاله جان خاله والا دیگه برو رکو خودی بس صدا کنم سسرا خوب آوا رکو برو صبر کن یک چی بیار تک تک نکن خاله جان خاله
نه برو نه خاله تو چی میگی خاله کی می؟ خاله جان سلام علیکم مندنا باشه. و علیکم نانشتنی اشته هستیم خاله جان خوبه؟ شکر بچه می پیار غلام مادر غلام شما خوبه ضد ولد شما؟ همه خوبم نانه چی میستی بچه می؟ خاله جان بشناختی سلام رجیله آوردیم. ای نه اشته نمیشناسم تو کنم خدا خوردی بداری کلان شدی گیلک جو نی؟ کی؟ گیلک جو ببین مادر تو با ما جو میگه تو من خاله جان ببخشیم خاله جو همین غلام بچه شما کفتر من بیا آورده کفتر چپ سبز و دنبال سفید بال سیاه این بیا آمده بگرفت کمین ما شما خواهش برادری میکنم شما با جان برار مانیم همین کفتر من همین غلام بگیم بده گپ زدن خب فال بجا برار تو گفته بشه گوش کس نانه چی میگولی کفتر از تو بوده که گرفته بله یا خاله رنگه که تو غلامک بخواب تو نگفتی که کفتر از دیگه کسه نه خوبه کردم تو چی سسرا داری روز کفتر بابا کار کفتری بودو آخه تو اشتباه کردی نگفتی من که یه دیگه کس گرفتم بابا بفروش نانه پراوای بوده نه بابا کو اگه دیگه به دست خوبه گیره به خاکی که به دست برو این کفتر رو بیا یکی بابا بریو خاله من کفتر خود بیل ندارم اون کفتر رو بخریم برو دیگه خاله نگوی دیگه بیا بره شروع کنه به اختلاط خودی نه برو بیا برو از این کفتر رو بیا یکی بریو گناه داره باور کنه نه تا به دست خوبه گیره برو خوشگلانه جلوتر میام اگه من با شهر بردم برفته بودم من خود خوب بردم بفروختم یکی دو تا دیگه هم بود من چی میگانیدم من چی میکوستانه کفتر من بفروختی آقا دیگه گفت اگر من بگیریم من دیگه کسه دل جواب بگه تو خیال کردی بون بسار که بیایی ببری برو خود تیر کنه که تو نمیری بشه طرفو پروای خوب کار کرد که گیری پروای برو میدادی گناه داشتک با چی من کفتر نه چی گناه داره همین تره دیگه تو بشی که کفتر غلام بگیری یک روز به یک روز نبوده بفهمیدی دیده خودتو ادا کن